آنها، اونا. خانه، خونه. صحیح، صحیح. که، کی. چطور، چطوری. زبان، زبون. کوچک، کوچیک. کیست، کیه. شماست، شماست. ایرانی است، ایرانیه. دانشجوست، دانشجوه. بچه است، بچه است. استاد در کلاس است، استاد تو کلاسه. در این کیف چیست؟ تو این کیف چیه؟ در کلاس کیست؟ تو کلاس کیه؟ آنها، اونا. خانه، خونه. صحیح، صحیح. که، کی. چطور، چطوری. زبان، زبون. کوچک، کوچیک. کیست، کیه. شماست، شماست. ایرانی است، ایرانیه. دانشجوست، دانشجوه. بچه است، بچه است. استاد در کلاس است، استاد تو کلاسه. در این کیف چیست؟ تو این کیف چیه؟ در کلاس کیست؟ تو کلاس کیه؟